سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با پروستات حاد و مزمن و اینکه برای درمان این دو چه گیاهان و دمنوش‌هایی مؤثره ویدیویی براتون تهیه کرده ایم. وقتی که صحبت از پروستات میشه در واقع صحبت از دو نوع پروستاتیک حاد و مزمنه. در واقع طول مدت زمان فاکتور اصلی می باشه. در مورد پروستاتیک حاد فرد با یک بیماری که تنها ممکنه چند هفته طول بکشه سر کار داره، اما در پروستاتیک مزمن شخص با یک بیماری طولانی مدت روبروست که ممکنه ماه‌ها یا سالها طول بکشه. پروستاتیک باکتریایی بیماری ناشی از عفونت باکتریایی پروستاته، ولی در پروستاتیک غیر باکتریایی علل ناشناخته است و دانشمندان به تجزیه و تحلیل عمیق‌تری احتیاج دارند. همینطور نشانه شایع‌ترین علائم پروستاتیک عبارتند از درد و ناراحتی بین کیسه بیضه و مقعد، آلت تناسلی و در ناحیه کمری می باشد. همینطور تکرار ادرار، درد در آلت تناسلی در حین و بعد از ادرار کردن، بی اختیاری ادرار، جریان ادرار ضعیف و قطع شده، ناتوانی در تخلیه کامل مثانه، نیاز مکرر به دفع ادرار در طول خواب، انزلال دردناک و اختلال در نعوزه. درمان‌های طبیعی برای پروستات اکنون به طور خاص به مؤثرترین درمان‌های طبیعی کلی برای سلامت پروستات انجام میشه. در اینجا به توضیح درباره گیاهانی که پیدا کردن و استفاده اونها آسونه میپردازیم و اینکه این گیاهان نه تنها التهاب رو کاهش میدن بلکه میتونن پروستات رو هم تخلیه بکنن و کسانی که با مشکل هایپوترافی خوشخیم پروستات مبتلا هستند به اونها کمک کرده و جریان ادرار رو به طور قابل توجهی بهبود میبخشه و در نتیجه خروج ادرار رو آسان‌تر میکنه. همینطور برخی از این درمان‌ها برای خواص ضد باکتریایی و محرک ایمنی بدن نیز مفید هستند و در مواردی که فرد مبتلا به پروستاتیک با منشأ باکتریایی می باشد بسیار مفیده. همینطور باید به یاد داشته باشید که اگه برای پروستاتیک یا سایر بیماری‌های خودتون دارو مصرف می‌کنید قبل از مصرف هر یک از این گیاهان دارویی یا مکمل‌ها با پزشک خود هم مشورت کنید. اولین گیاه آب آلووراست. گیاه آلوورا از نظر گیاه درمانی بدون شک یکی از کاملترین و مؤثرترین درمان‌های طبیعیه، به طوری که میتوان از اون برای درمان و پیشگیری از دیگر بیماری‌ها هم استفاده کرد. آلوورا به دلیل مواد فعال غنی مانند ویتامین‌ها، نمک‌های معدنی، فلاوونیدها، اسیدهای آمینه، آنتراکینون‌ها، پولوساکاریدها و غیره میتونن دارای خواص ضد توموری، محرک ایمنی، ضد التهاب، ضد باکتری، ضد قارچ و ضد ویروس باشند. مصرف خوراکی آب این گیاه به کاهش التهاب پروستات و مثانه هم کمک میکنه. همینطور این گیاه میتونه اندازه پروستات رو هم کاهش بده و به طور مؤثر با عفونت‌های باکتریایی هم مقابله بکنه. این گیاه دارای برگ‌هایی که پس از جدا کردن خارها از این گیاه رنگ آن سبز رنگ، کف‌آلود و کمی تلخ و سرشار از مواد مغذی سالم می باشه. همچنین مهمه که مواد خام رو با دقت انتخاب بکنید و فقط از محصولات ارگانیک و طبیعی این گیاه استفاده کنید. طریقه مصرف آب این گیاه به این صورتی که روزی 3 قاشق غذاخوری هر روز نیم ساعت قبل از صبحانه، نهار و شام مصرف شود و یا یک تکه برگ این گیاه رو به طول 25 میلیمتر برش دهید و آن را روزانه به مدت 30 روز میل کنید. گیاه بعدی ریشه بیدمشک. دمنوش‌های تهیه شده از ریشه بیدمشک اثر شفابخشی بر تغییرات اسکلروتیک و وسیکادریسیال در پروستات و وزیکولهای منی و فرایندهای التهابی که اساس پروستاتیک هستند رو دارند. دم کرده ریشه بیدمشک به شهر زیره. حدود 15 گرم ریشه له شده این گیاه رو در 2 فنجان آب جوش ریخته و به مدت 2 ساعت دم بکنید. نصف لیوان 4 بار در روز میل کنید. همینطور گیاه بعدی عصاره برگ موز می باشه. ترکیبات فعال عصاره برگ موز شامل موادی مثل اسید سیتریک، تورین و اسید نیکوتینیک می باشد.
همچنان مطالعات اخیر گزارش کردند که اسید سیتریک دارای خواص دارویی مختلفی از جمله اثرات ضد التهابی، محافظه کننده عصبی و محافظت از کبده. علاوه بر این تائورین دارای اثرات بازدارنده انتقال اپیتلیاله که بر روی سلولهای سرطان پروستات انسانی تأثیر میذاره. اسید پانتوکنیک از طریق افزایش و ترویج سنتز گلوتانیون به فرایند التهابی کمک میکنه و در نتیجه استرس اکسیداتیو رو کاهش میده. یافته‌های محققان از اثرات ضد خشکشویی پروستات اسطوره برگ موز به فعالیت‌های ضد تکثیر، ضد التهابی و آنتی اکسیدانی اون اشاره کردند. استفاده از دانه و اسطوره برگ موز برای ورم پروستات به دلیل توانایی این گیاه و اثر مقوی، ضد درد، ضد التهاب، ضد عفونی کننده بر روی مثانه و پروستات بسیار مفید می باشه. رایج‌ترین دستور مصرف برگ موز برای پروستاتیک اینه که برگ‌های له شده موز رو با یک لیوان آب جوش مخلوط و بگذارید حدود 2 ساعت دم بکشد و بعد این محلول رو برای مدت 2 ماه قبل از غذا صاف کرده و 4 بار در روز بنوشید. گیاه بعدی اسطوره ابریشم ذرته. دانشمندان دریافتند که اسطوره ابریشم ذرت یا کاکل ابریشمی ذرت میتونه رشد سرطان پروستات رو در انسان متوقف کنه و همچنین به عنوان نوشدارویی برای دیابت، ناراحتی‌های کلیه و سرطان کبد هم استفاده میشه. نتایج این مطالعه برای اولین بار نشان داد که مایسین از طریق تحریک مرگ سلولی آپوستوز وابسته به میتوکندری رشد سلولهای سرطانی پروستات انسانی مستقل از آندروژن رو مهار میکنه و پتانسیل درمانی قوی برای پروستات میباشه. بر اساس مطالعه انجام شده ابریشم ذرت حاوی پروتئین ها، ویتامین ها، کربوهیدرات ها، نمک های کلسیم، پتاسیم، منیزیم و سدیم و همچنین روغن های ثابت و فرار، استروئیدهایی مانند سیتوسترول و آلکالوئیدها، ساپونین ها، تانین ها و فلاوونید ها می باشد. به گفته محققان با وجود پیشرفت‌های اخیر در تشخیص و درمان سرطان پروستات میزان بقای کلی همچنان پایینه. این مطالعه با هدف ارزیابی فعالیت‌های ضد سرطانی بالقوه فلاوونیدها که مواد اصلی ابریشم ذرت هست انجام شد. طریقه مصرف برای درمان پروستات به این صورت هست که تمام بلال یعنی کاکل، دانه بلال و چوب آن را آب پس کنید، سپس آب آن را هر 6 ساعت نصف استکان همراه با خود بلال میل شود. منظور از استفاده ذرت آبپز یعنی یک بلال کامل رو با 5 لیوان آب پس کنید و بعد میتونید اونو مصرف کنید. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً ویدیو ما رو لایک، اون رو با عزیزان خودتون به اشتراک بگذارید و همچنین از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در قسمت پایین هم برامون بنویسید و به یاد داشته باشید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.